سرخط مهمترین خبرها. تصویب قطعنامه جلوگیری از ترویج نفرت مذهبی توسط شورای حقوق بشر سازمان ملل. این قطعنامه با 28 رای موافق و 12 رای مخالف به تصویب رسید. از مقام سکرتریت می خواهم که ماشین های رایدهی را فعال و روشن نمایند. حالا از شما می خواهم که رایتان را راجستر نماید. اگر آرای شما تکمیل شده باشد، لطفاً رایتان را چک نمایید که در لیست راجستر شده باشد. عقد قرارداد ده معدن سنگ‌های قیمتی توسط وزارت معادن و پترولیم. با آغاز به کار این معادن برای هزاران نفر زمینه کار فراهم می شود. شفافیت سره د کورزر د نمو مطابق کامیاب و شرکتونو شرکت وکړي. و حمایت تمام قد امریکا از اوکراین در مقابل روسیه. بایدن خطاب به زلنسکی گفت واشنگتن به حمایتهایش از کیف ادامه می دهد. حمله روسیه به اوکراین باعث شده که ناتو از هر زمان دیگر قوی تر و منسجم تر باشد. تا زمان پیروزی در جنگ ناتو از اوکراین حمایت می کند. ما متحد هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بینندگان عزیز، من سید رضا مبارز هستم. شما را دعوت میکنم به بسته خبری این ساعت از تلویزیون تمدن. مشروع خبرها. در ادامه واکنش ها به آتش زدن قرآن کریم در سویدن، شورای حقوق بشر سازمان ملل قطعنامه‌ای را برای جلوگیری از ترویج نفرت مذهبی تصویب کرد. سازمان ملل در این قطعنامه از دولت ها خواسته با بازبینی قوانینشان موانع پیشگیری از ترویج نفرت دینی را بررسی کنند. 28 کشور به این قطعنامه رأی موافق، 12 کشور رأی مخالف و 7 کشور رأی ممتنع دادند. واکنش‌های گسترده جهانی به حدی که حرمت قرآن کریم در سویدن، سازمان ملل را واداشت تا اقدامات جدی‌تری را روی دست بگیرد. شورای عالی حقوق بشر سازمان ملل با برگزاری جلسه‌ای قطعنامه‌ای را درباره جلوگیری از ترویج نفرت مذهبی تصویب کرد. در این قطعنامه از دولت‌ها خواسته شده با بازبینی قوانین موانع پیشگیری از ترویج نفرت دینی را بررسی کنند. این قطعنامه را پاکستان به نمایندگی از 57 کشور عضو سازمان همکاری اسلامی به سازمان ملل ارائه کرده و برای گذاشته است. از مقام سکرتریت می خواهم که ماشین های رایدهی را فعال و روشن نمایند. حالا از شما می خواهم که رایتان را راجستر نمایید. اگر آرای شما تکمیل شده باشد، لطفاً رایتان را چک نمایید که در لیست راجستر شده باشد. 28 in favor. و این هم نتایج رأی گیری. 28 کشور با رنگ سبز به این قطعنامه رأی موافق دادند. 12 کشور با رنگ سرخ رأی مخالف دادند که نام های امریکا، انگلیس، آلمان و فرانسه در آن برجسته است. با این حال علمای دین تصویب این قطعنامه را در جلوگیری از توهین به مقدسات دینی کارساز می دانند. چیزی خوبی را تصویب کردند. خوب است که یک مرحله باید برگشت صورت بگیره، قوانین بازبینی شوه و آنچه را که بشریت و انسانها را به اساس اختلاف مذهبیشان خدای نخواسته میبرند و اختلافات و پراگندگی و افراط و تفریط و میدارند، یک بازبینی شوه و یک قوانین درست تنظیم شوه. برخی از علما نیز به این باورند که صدور چنین قطعنامه ها زمانی کارساز است که جنبه عملی به خود بگیرد. قانون را که سازمان حقوق بشر سازمان ملل تصویب کرده کار خوبی هست، منتها از مرحله تصویب تا مرحله عمل این که همه کشورها با او پایبند باشه و در واقع قانون توهین به مقدسات دیگران را لغو بکنه و در خود او کشور هم جرم پنداشته شوه، از مرحله تصویب تا اونجا خیلی راه است. این قطعنامه در حالی از سوی شورای حقوق بشر سازمان ملل تصویب شده که پیش از این حد که حرمت قرآن کریم با واکنش‌های گسترده کشورهای اسلامی در سراسر جهان روبرو شده بود.
برای واکاوی بیشتر این خبر گفتگوی داشتم با دکتر عبدالقادر کمالی استاد دانشگاه و از او پرسیدم که این اقدام شورای حقوق بشر سازمان ملل چقدر در جلوگیری از حد که حرمت قرآن کریم مفید و مؤثر خواهد بود. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام خدمت شما و بینندگان فرهیخته شبکه جهانی و ارتشی تمدن. خدمت شما شود که متاسفانه سیر تاریخی توهین به مقدسات خصوصا مقدسات اسلامی از سال 1999 به این طرف بسیار یک سیر بسیار افزایشی به خود گرفته و متاسفانه ما در غرب شاهد هستیم که هر ساله از مثلا تدوین کارتون های توهین به پیامبر اسلام و همچنان توهین روزنامه ها و در این اخیر هم آتش زدن کلام الله مجید توسط غربی ها متاسفانه قلب های مسلمان ها جریحه دار کرده و از این جهت واقعا ما را متاثر ساخته است. و در سالهای گذشته هم متاسفانه حقوق بشر کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل بیانیه صادر کرده، ولی متاسفانه کشورهای استعمارگر و کشورهای غربی هیچ گونه توجهی به این بیانیه ها نداشته و متاسفانه باز هم این عمل انزجارآور و منزجر کننده را خلاصه انجام داده. آقای کمالی، در اخیر اگر اشاره بکنین با توجه به برخورد دخانه غربی ها، اونا در حرف یک چیز و در عمل چیز دیگه است، حالا چقدر اراده غربی ها میتونه جدی باشه مبنی بر این قطعنامه، چقدر نتیجه بخش خواهد واقع شد، در آینده ها جلوگیری خواهد کرد؟ ما به نظرم اصلا ما به دنبال غربی ها قطعنامه ها بشری هم نباشیم. کشورهای اسلامی به هر حال از قدیم گفتن مرگ یک بار، شیبان هم یک بار. باید کشورهای اسلامی در این راستا یک موضع واحد بگیرد و یک اقدام انقلابی، مثلا در باره سوئد که کلام الله مجید آتش زد، باید کشورهای اسلامی در مقابل کشور سوئد یک موضع واحد میگرفتند و همه ایشان با او قطع رابطه میکردند از لحاظ دیپلماتیک و سیاسی و اقتصادی و فرهنگی و همه باشند. متاسفانه چیزی که ما در جهان اسلام شاهدی و هستیم عدم همگرایی و وحدت و هماهنگی در این موضوعات بین کشورهای اسلامی است. باید یک فکری به حال کشورهای اسلامی کنیم و کشورهای اسلامی اول باید یک موضوع واحد و یک عمل و اقدامی بسیار همتو جدی بکنن. بعد غربی ها بودن خودشان بفهمه که به سلاقت عمل بکنه. وزارت معادن و پترولیم از عقد قرارداد 10 معدن سنگهای قیمتی خبر داده و گفته کار استخراج آن به زودی آغاز می شود. شهاب الدین دلاور سرپرست این وزارت نیز می گوید با آغاز به کار آن برای هزاران نفر به گونه مستقیم زمینه کار فراهم خواهد شد. به کارگیری کارکنان محلی، استخدام نیروی متخصص داخلی و پروسس معادن در داخل کشور از جمله شروط اصلی عقد این قراردادها گفته شده است. داود ناظری به این گزارش پرداخته. افغانستان سرشار از منابع طبیعی و سنگهای قیمتی. سنگهایی که در بازارهای جهانی از ارزشهای بالای برخوردار است و مشتریان زیادی دارد. از جمله سنگ کرومایت و لاجورد. موسا سلطان. اینجا هم وزارت معادن و پترولیم کار استخراج 10 معدن سنگهای قیمتی در ولایت های اروزگان، هرات، ننگرهار و لوگر را از طریق پروسه آزاد به داوطلبی گذاشته که شماری از شرکت های برنده نیز مشخص شده است. نه وایسته است، نه پیسه، نه زور، نه زر، نه تزویر، هیچ چیزم کار نمی دهد. فقط اصول است، شفافیت است، عدالت است. داوطلبی باندې شفافیت سره د کور زر د نمو مطابق کامیاب شرکتونو شرکت وکړه او کامیاب شرکتونو اعلان سخته په یو توفیق ورته ورکړي. تقریبا 4 مادن فلورایت و نفرایت و مرمر هستند که ایره به داوطلبی سپرده بودیم و یک تعداد شرکت ها و پروپوزال های خود جمع کرده بودند و شرکت هایی که شرایط داوطلبی را پوره کرده بودند حتما کارهای خود طبق شرایط اینا که تعهداتی که دارند طبق از آغاز میکنند. پروسس معادن در داخل کشور یکی از شروط اصلی برای برنده شدن در این رقابت است. مسئولان شرکت های برنده نیز میگویند با آغاز به کار استخراج معادن صدها نفر به گونه مستقیم مشغول کار خواهند شد و تمامی کارکنان و متخصصان از داخل کشور استخدام شدند.
انشاءالله حالا که ما بریم بعضی کار میبینیم که با کدام منزل پیش میرن ماشینالات و چیزا ما داریم انشاءالله در مرحل چه شروع میکرم انشاءالله به کل اماتان امام زمینه کار مساعد میشم تقریبا پدا مدنو که در سلوس در یو سلو شلو کسان پسی مصر پیش دا تقریبا پرک پریاده لری کچیر دی غکت وقت پیدا استیم بیا خو اختراج دیر کیجی او کچیر دی کشنه راگی یا لش کیجی. از نظر آگاهان استخراج معادن می تواند سبب خودکفایی اقتصادی، فراهم شدن زمینه کار و افزایش عواید حکومت گردد. مشروط بر این که تمامی مراحل پروسس در داخل و کارکنان داخلی استخدام گردند. چقدر که امرای مردم قرارداد شود، استخراج شود در اقتصاد افغانستان خصوصا بین رفتن فقر و غریبی بسیار مهم رول دارد. و خصوصا باید ای جدی کار شود تا بتانیم که با مردم ما جایگاه کار پیدا شود خصوصا اقتصاد ما حمایه شود. با این حال در کمتر از دو سال گذشته 180 معدن با مقیاس کوچک از جمله نفت حوزه آمودریا و سیمنت هرات با شرکت های داخلی و خارجی قرار داد شده است. و حالا بیننده چند خبر کوتاه باشید. کابینه حکومت سرپرست چگونگی استفاده از آب رودخانه های بزرگ کشور از جمله رودخانه هلمند و ارغنداب را بررسی می کند. در 36 نشست کابینه که به ریاست مولوی عبدالکبیر کفیل نخست وزیر برگزار شد، از وزارت انرژی و آب خواسته شده که نتایج بررسی خود را از رودخانه های کشور برای تصمیم گیری به جلسه کابینه ارائه کند. این در حالی است که قبلا هیئت در این زمینه تعیین شده بود و از وزارت انرژی و آب خواسته شده که نتایج کار هیئت را بررسی کرده و به کابینه گزارش دهد. دفتر معاونت اقتصادی نخست وزیر از افتتاح پروژه بازسازی شاهراه سالنگ خبر داده است. ملا برادر هنگام افتتاح این پروژه گفته که بعد از کانال قشتپه این دومین پروژه بزرگ اقتصادی است که شمال را به جنوب وصل می کند. با تطبیق این پروژه 80 کیلومتر شاهراه سالنگ در ظرف دو سال توسط بخش خصوصی تکمیل می شود و علاوه بر 9 ولایت شمالی کشور 4 بندر بزرگ تجارتی به پایتخت وصل خواهد شد. اتحادیه اروپا حدود 100 تن ادویه و تجهیزات طبی به افغانستان کمک کرد. سرپرست نمایندگی اتحادیه اروپا برای افغانستان گفته این محموله جدید و کمکی در همکاری با سازمان‌های کمک رسان توزیع خواهد شد. سرپرست نمایندگی اتحادیه اروپا در بیانیه گفته این محموله از طریق پروازهای بشر دوستانه اتحادیه اروپا به افغانستان رسیده است. این در حالی است که در دو سال گذشته نیز این اتحادیه 29 محموله کمک بشر دوستانه به افغانستان ارسال کرده است. از واقعه غدیر خم در شهر شبرغان مرکز ولایت جوزجان گرامی داشت شد. سخنرانان با اشاره به اهمیت این رویداد بزرگ گفتند این روز می تواند نقطه برای وحدت و یکپارچگی میان جوامع اسلامی باشد. برخی هم با تاکید بر جایگاه علما خطاب به طلاب گفتند رسالتشان پس از این برای ابلاغ آموزه های دینی و آگاهسازی مردم دشوارتر خواهد شد. همزمان با این محفل عمامه گذاری برای طلاب مدرسه علمیه اهل بیت علیهم السلام با حضور علما و اقشار مختلف این ولایت برگزار گردید. این همایش تحت نام رسالت مداری غدیر و محفل عمامه گذاری طلاب مدرسه علمیه اهل بیت در شهر شبرغان مرکز ولایت جوزجان برگزار شده است. اقشار مختلف مردم در این همایش حضور دارند و سخنان نیز بر محور غدیر و روز مباهله میچرخد. باید مشترکات خود را قوی بسازیم. از جمله اون مشترکاتی که واقعا میشه از او من حیث یک فرصت استفاده کرد به خاطر استحکام وحدت یک پارچگی یکی هم واقعی تاریخی مباهله است. شماری دیگر نیز غدیر را از واقعات مهم در تاریخ اسلام خوانده و با تاکید بر طلابی که مراسم عمامه گذاری برایشان برگزار شده گفتند در رسالتشان باید دقیق باشند. طلاب عزیزی که امروز با تاج ملائک العمائم تیجان الملائک
امامه ها تاج ملائکن، علامت سربازی اسلام، دین و قرآن، مخصوصا طاووس بهشتیان امام زمان عجل الله تعالی فرجه و شریف را بر سر می‌گذارم. امیدوارم سربازان با وفا و با درایت و با بصیرت برای آبادی و بیداری مردم ما و کشور ما باشند. بخشی از این همایش را افتتاح ساختمان مدرسه علمی اهل بیت در این ولایت تشکیل می‌دهد. مدرسه ای که در سال 1385 افتتاح و مکنون در آن نزدیک به 150 طلاب مشغول فراگیری علوم دینی اند. این محفل باشکو به مناسبت تجلیل از عید قدیر و مباهله و عمامه گذاری طلاب و افتتاح مدرسه مقدسه و مبارکه اهل بیت علیهم السلام در شهر جوزجان برگزار شده بود. این مدرسه فعلا دارای 140 نفر طلبه است، 70 نفر از دختران و 70 نفر از پسران، که در میان طلبای دختر از برادران اهل سنت هم یک مجموعه قابل توجه هستند. گفتنی است که 24 ذی‌الحجه در تاریخ اسلام روز مباهله پیامبر با مسیحیان نجران است و بر همین اساس مسلمانان این روز را روز مهم در تقویمشان می‌دانند. مسابقه کتابخوانی برگرفته شده از کتاب علی انسان کامل، یکی از آثار ارزشمند معلم افغانستان حضرت آیت الله العظما محسنی رحمت الله علیه در ولسوالی ناهور ولایت غزنی برگزار شد. هدف از راه اندازی این مسابقه نهادینه سازی فرهنگ مطالعه و ترویج شاعر اسلامی در جامعه به ویژه میان جوانان و نوجوانان گفته شده است. همزمان جشن معنوی تکلیف برای شمار از دختران و پسران تازه به سن بلوغ رسیده از سوی انجمن علمی فرهنگی محبان اهل بیت علیهم السلام در این منطقه برگزار شد. مسابقه کتابخوانی تحت نام علی انسان کامل برگرفته از اثر گرانسنگ معلم افغانستان حضرت آیت الله العظما محسنی رحمت الله علیه اینجا در منطقه برجگه ولسوالی ناهور ولایت غزنی برگزار شد با هدف ترویج فرهنگ مطالعه در جامعه و مبارزه با تهاجمات فرهنگی. همزمان با اعلام نتایج این مسابقه، برنامه جشن تکلیف نیز برای بیش از 50 دختر و پسر تازه به سن بلوغ رسیده در این منطقه نیز برگزار گردید. در این برنامه جشن تکلیف ما در حدود 65 تا نوجوان و نونهال شرکت کننده داریم که از این میان 55 تا از آنها دختر خانم ها هستند و 10 تا از آنها آقا پسران هستند. جشن تکلیف در واقع جشن تشرف یک انسان نوجوان به ساحت پاک، مطهر و لطف و توجه خداوند تبارک و تعالی است. پیش از این نیز فرهنگیان ولسوالی ناهور برنامه‌های متعدد دینی فرهنگی را به مناسبت‌های مختلف در این منطقه برگزار کرده بودند. در ادامه می‌بینید. هشدارهای جدی از موج گرمای بی سابقه در جنوب اروپا و شمال غربی آفریقا. طبق پیش بینی ها در چند روز آینده رکوردهای جدید در این مناطق به ثبت خواهد رسید. و حمایت تمام قد امریکا از اوکراین در مقابل روسیه. بایدن خطاب به زلنسکی گفت نگران عضویت ناتو نباشد. واشنگتن به حمایت هایش از کیف ادامه می دهد. حالا دو خبر کوتاه. پس از آزمایش یک موشک بالستیک خارپیما توسط کره شمالی، کاخ سفید خواستار گفتگو با پیونگیانگ شد. سخنگوی شورای امنیت ملی آمریکا ضمن محکوم کردن این آزمایش موشکی از سایر کشورها خواست که رهبر کره شمالی را برای مذاکره وادار کنند. او گفت که درهای گفتگو بسته نشده، اما پیونگیانگ باید فوراً اقدامات بی ثبات کننده خود را متوقف کند و در عوض تعامل دیپلماتیک را انتخاب کند. کره شمالی امروز اعلام کرد که یک موشک بالستیک قاره‌پیمای سوخت جامد را آزمایش کرده است.
جنوب اروپا و شمال غربی آفریقا شاهد موج شدید گرما است و پیش بینی شده که در چند روز آینده رکوردهای جدید ثبت خواهد شد. در ایتالیا پیش بینی شده که دمای هوا به 48.8 درجه افزایش خواهد یافت و در 10 شهر این کشور از جمله فلورانس و روم وضعیت قرمز صادر شده. با این حال سال گذشته بیش از 60,000 نفر در اروپا به علت گرمازدگی جان باختند. اکنون نگرانی از بیشتر شدن این آمار در تابستان گرمی که تنها 3 هفته از آن گذشته شدت گرفته است. رئیس جمهور ترکیه آمادگی کشورش برای میانجیگری بین روسیه و اوکراین به هدف پایان جنگ اعلام کرد. رجب طیب اردوغان گفت در صورت موافقت مسکو و کیف، انقره آماده است نقشه میانجی را ایفا کند. با این حال مسکو از طرح صلح مشروط استقبال می‌کند، اما رئیس جمهور اوکراین تأکید دارد که باید پیروز میدان جنگ جاری کیف باشد نه روسیه. ارسال پیام‌های متفاوت از سران ناتو به کیف، از حمایت دوامدار نظامی تا آمادگی برای میانجیگری بین دو طرف منازعه. اینجا رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه در نشست خبری در لیتوانیا از آمادگی کشورش برای میانجیگری بین روسیه و اوکراین خبر داد. او اما گفت تا حالا این مسئله به او پیشنهاد نشده است. اگر طرفین موافقت کنند یا بخواهند ما میانجیگری کنیم، خوشحال خواهیم شد. همانطور که استانبول به مرکز برای مسیر انتقال غلات تبدیل شده، به همین شکل نیز آماده هستیم تا در چنین اقدامات میانجی باشیم. کاخ کرملین نیز گفته از هر پیشنهادی که به این کشور اجازه رسیدن به اهدافش از راه‌های صلح آمیز بدهد استقبال می‌کند. در مقابل رئیس جمهور اوکراین تاکید می‌کند که باید پیروز میدان جنگ جاری کیف باشد نه مسکو. ما می‌خواهیم زمین‌های خود را پس بگیریم، امنیت را به قلمرو خود بازگردانیم و این پیروزی است. اوکراین جنگ منجمد با روسیه را نمی‌پذیرد. آمریکا حامی اصلی اوکراین نیز با گذشت هر روز بر تبل ادامه جنگ میکوبد. جنگی که به باور بایدن برندهش باید اوکراین باشد. رئیس جمهور آمریکا اینجا در سخنرانی در دانشگاه ویلنیوس پایتخت لیتوانیا گفت روسیه در حمله به اوکراین عزم پیمان ناتو را دست کم گرفته بود. حمله روسیه به اوکراین باعث شده که ناتو از هر زمان دیگر قویتر و منسجم تر باشد. تا زمان پیروزی در جنگ ناتو از اوکراین حمایت میکند. ما متحد هستیم. سایر سران ناتو از جمله انگلیس و فرانسه به امید پیروزی اوکراین در جنگ وعده ارسال تسلیحات بیشتر به کیف دادند. مسکو اما شکست روسیه هسته‌ای را در جنگ جاری ناممکن دانسته است. و حال توجه نمایید به پیشبینی وضعیت آب و هوای فردا. کابل آفتابی 34-16، بامیان آفتابی 23-8، جلال آباد آفتابی 41-27، غزنی آفتابی 32-15، قندهار آفتابی 43-24، قندوز آفتابی 42-25، لشکرگاه آفتابی 45-26، مزار شریف آفتابی 42-28، نیلی آفتابی 34-16، هراد آفتابی 37-22، اسلام آباد آفتابی 35-26، تهران آفتابی 39-29، دبی آفتابی 41-34، دهلی ابری با احتمال بارندگی 33-27 و مکه نیمه آفتابی 44-30. در اخیر نگاه دوباره به سرخط مهمترین خبرها. تصویب قطعنامه جلوگیری از ترویج نفرت مذهبی توسط شورای حقوق بشر سازمان ملل. این قطعنامه با 28 رای موافق و 12 رای مخالف به تصویب رسید. از مقام سکرتریت می خواهم که ماشین های رایدهی را فعال و روشن نمایند. حالا از شما می خواهم که رایتان را راجستر نمایید.
اگر آرای شما تکمیل شده باشد لطفاً رایتان را چک نمایید که در لیست راجستر شده باشد. عقد قرارداد ده معدن سنگ‌های قیمتی توسط وزارت معادن و پترولیم. با آغاز به کار این معادن برای هزاران نفر زمینه کار فراهم می شود. شفافیت سره د کورزر د نمو مطابق کامیاب و شرکتونو شرکت وکړه. و حمایت تمام قد امریکا از اوکراین در مقابل روسیه. بایدن خطاب به زلنسکی گفت واشنگتن به حمایتهایش از کیف ادامه می دهد. حمله روسیه به اوکراین باعث شده که ناتو از هر زمان دیگر قوی تر و منسجم تر باشد. تا زمان پیروزی در جنگ ناتو از اوکراین حمایت می کند. ما متحد هستیم. با پایان بسته خبرین ساعت رسیدیم. شما می توانید بسته های خبری ما را در چینل یوتیوب تمدن نیز دنبال کنید. سپاسگزارم از توجه و همراهی شما خوبان. شب خوش. خدا نگهدار.